هزاران مطالعه علمی روی مدیتیشن انجام شده. اومدن اثراتش رو روی جنبه‌های مختلف سلامت جسمی و روانی بررسی کردن. از بهبود تمرکز و کاهش استرس گرفته تا ارتقای سلامت قلب و حتی تغییرات ساختار مغز. توی این مطالعات فواید بسیار زیادی از مدیتیشن کشف شده. توی این ویدیو قصد دارم مهمترین و برجسته ترین مزایای مدیتیشن که توسط این تحقیقات علمی به اثبات رسیده رو باهاتون در میون بذارم. دونستن این مزایا نه تنها میتونه کیفیت زندگیتون رو بهتر کنه، بلکه دیدگاهتون رو نسبت به این تمرین باستانی تغییر میده و شما رو به امتحانش ترغیب میکنه، چون وقتی چرایی یه چیز رو بدونی خیلی راحت‌تر به انجامش ترغیب میشی. مزیت اول، تغییر ساختار فیزیکی مغز. مطالعه‌ای که در سال 2011 توی دانشگاه هاروارد و زیر نظر دکتر سارا لازار انجام شد، نشون داد که فقط انجام 8 هفته مدیتیشن اندازه و حجم مغز رو توی 3 ناحیه حیاتی افزایش میده. اولین ناحیه هیپوکامپ چپ که مسئول توانایی یادگیری و حفظ اطلاعاته. دوم، سینگولیت که توی توانایی کنترل پراکندگی ذهن نقش داره. سومین مورد، محل اتصال آهیان گیجگاهی که مسئول همدلی و شفقت در انسانه. مدیتیشن نه تنها این بخش‌های مفید مغز رو تقویت میکنه، بلکه همون مطالعه نشون داد که بعد از انجام 8 هفته مدیتیشن، حجم سلول‌ها توی آمیگدال مغز که مسئول ترس، اضطراب و استرس کاهش پیدا میکنه. مزیت دوم، کاهش احساسات منفی. مطالعات متعددی انجام شده که تاثیر مدیتیشن روی استرس، افسردگی و اضطراب رو بررسی کرده. در واقع استرس ذاتاً برای بدن بد نیستش. کمی استرس حتی مفیده، اما افراد زیادی هستن که بیش از حد استرس دارن و این میتونه مشکلات جدی برای سلامتیشون ایجاد کنه. پژوهشی که در سال 2004 انجام شد نشون داد که مدیتیشن نه تنها به مدیریت بهتر استرس کمک میکنه، بلکه به طرز چشمگیری عوارض منفی اون رو کاهش میده. مطالعه جدیدی که منتشر شد روی افراد مبتلا به افسردگی انجام گرفت. یافته‌های این پژوهش نشون داد که مدیتیشن ذهن‌آگاهی درست مثل داروهای ضد افسردگی رایج برای این افراد مفیده و احتمال عود بیماری توی شرکت کنندگان این پژوهش 31% کاهش پیدا کرد. مطالعه مشابهی در سال 2014 توسط دکتر الیزابت هارگ انجام شد که روی افراد مبتلا به اختلال اضطراب عمومی کار میکرد. نتیجه تحقیقش این بود که فقط 8 هفته مدیتیشن مستمر به طور چشمگیری علائم اضطراب رو کاهش میده. اگه همه این مطالعات هنوز هم برای قانع کردنت کافی نیستش، محققان دانشگاه هاپکینز مقاله‌ای منتشر کردند که توی اون بیش از 19,000 مطالعه مربوط با مدیتیشن رو بررسی کردن و باز هم به این نتیجه رسیدن که مدیتیشن به بهبود افسردگی و اضطراب کمک میکنه. مزیت سوم، غلبه بر عادات بد. توی مغز بخشی هستش که مسئول اراده است و بهش میگن دورسولاترال پریفرونتال کورتکس. مطالعه در سال 2015 نشون داد که مدیتیشن رشد این بخش از مغز رو تحریک میکنه. سال 2014 دکتر سالابن روی گروهی از افراد الکلی تحقیق کرد و اونا رو به 2 دسته تقسیم کرد. گروه اول تمرینات مدیتیشن ذهن‌آگاهی انجام میدادن و گروه دوم فقط برنامه معمول 12 مرحله‌ای ترک اعتیاد رو دنبال کردند. نتایج نشون داد که بعد از 1 سال تنها 8% از گروه مدیتیشن دوباره به سمت مصرف الکل رفتن، در حالی که در گروه دوم 20% دوباره به مصرف الکل برگشتن. مزیت چهارم، افزایش توانایی تمرکز و توجه.
مدیتیشن توانایی تمرکز رو بهبود میبخشه. مطالعه‌ای که توسط پروفسور دکتر لوی در دانشگاه واشنگتن انجام شد نشون داد که مدیتیشن برای تمرکز کارکنان روی یک وظیفه رو افزایش میده. مزیت پنجم، تأثیر مثبت روی سلامت جسمی. مطالعه‌ای که در دانشگاه کالیفرنیا لس آنجلس انجام شد نشون داد که مدیتیشن میزان پروتئین سی‌ریاکتیو در خون رو که با بیماری‌های قلبی مرتبط کاهش میده. همین مطالعه کاهش التهاب در بدن رو هم نشون داد. مطالعه در مؤسسه بنسون هنری برای طب ذهن و بدن روی بیماران فشار خون بالا انجام شد و نشون داد که تنها 3 ماه تمرین مدیتیشن به طور چشمگیر فشار خونشون رو پایین میاره. یکی از شگفت‌انگیزترین مطالعات توسط الیزابت بلکبرن برنده جایزه نوبل در سال 2010 انجام شد. اون فهمید که مدیتیشن حتی روی سطح ژنتیکی بدن هم تأثیر داره. این تحقیق نشون داد که مدیتیشن میتونه از طول تلومرها محافظت کنه. تلومرها بخش‌هایی از دی هستند که کوتاه شدنشون با افزایش سرعت پیری مرتبطه. این یعنی مدیتیشن میتونه روند پیری رو هم کندتر کنه. مزیت ششم، افزایش شادی. دکتر ریچارد دیویدسون در سال 2004 تحقیق جالبی انجام داد. اون الکترودهایی رو روی سر راهب‌هایی که سالها مدیتیشن کرده بودن قرار داد. نتیجه نشون داد که میزان امواج گامای مغز این راهب‌ها که با هوش، شفقت، خودکنترلی و شادی مرتبطه 30 برابر بیشتر از حد معموله. مطالعه دیگه‌ای که سال 2008 توسط پروفسور باربارا فردریکسون منتشر شد نشون داد که مدیتیشن احساسات مثبت رو در فرد افزایش میده و این احساسات با تمرین روزانه به مرور زمان بیشتر میشن. مزیت هفتم، بهبود یادگیری، حافظه و خودآگاهی. تمرین مدیتیشن تراکم ماده خاکستری مغز رو توی بخش‌هایی که با خودآگاهی، شفقت و درون‌نگری مرتبط هستش افزایش میده. مزیت هشتم، کاهش احساس تنهایی. تحقیقی در دانشگاه کارنگی ملون نشون داد که تمرین مدیتیشن ذهن‌آگاهی به کاهش احساس تنهایی کمک میکنه که این به نوبه خودش خطر بیماری‌ها و حتی مرگ و میر رو کاهش میده. مزیت نهم، کمک به ترک اعتیاد. مدیتیشن فقط برای اعتیاد به مواد مخدر یا الکل نیستش، بلکه حتی میتونه به کاهش وابستگی‌های روزمره مثل چک کردن مداوم گوشی هم کمک کنه. مطالعه‌ای نشون داد که افرادی که مدیتیشن یاد گرفته بودن در کنترل هوس‌هاشون عملکرد بهتری داشتن. پس جای تعجب نیستش که چرا امروزه خیلی از آدمای موفق جهان در طول روز مدیتیشن انجام میدن. توی این ویدیو سعی کردم 9 تا از مهمترین فواید مدیتیشن رو باهاتون به اشتراک بذارم. توی ویدیوهای بعدی در مورد چگونگی انجام مدیتیشن و انواع مدیتیشن قراره صحبت کنم. حتما کانال رو سابسکرایب کنید تا از ویدیوهای بعدی جا نمونید. شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.